احتمالاً برای شما پیش اومده که تا حالا آدم‌هایی رو دیدین که یه لباس رنگ سفید یا رنگ روشن پوشیدن، چهارزانو روی زمین نشستن، چشماشون رو بستن، دستا روی زانوها و دارن نفس‌های عمیق میکشن. حتی اگر از نزدیک هم ندیده باشین قطعاً توی فیلم ها مشاهده کردین. این آدم ها دارن مدیتیشن انجام میدن. پس اگر که شما به این قضیه علاقه‌مندین و دوست دارین که یه بار راجع به چرایی و چگونگیش بدونید، به نظرم که دیدن این ویدیو میتونه برای شما خیلی جالب توجه باشه. آیا شما تا حالا تجربه شخصی از انجام مدیتیشن داشتین؟ توی این ویدیو قراره راجع به 4 تا مسئله خیلی مهم و کلی مدیتیشن صحبت کنیم. مدیتیشن چیه؟ فوایدش چیه؟ انواع شامل چی میشه و اصلا چطور انجام میشه؟ مدیتیشن برگرفته از کلمه مدیتیتوه به معنای تفکر عمیق و اصلش برمیگرده به فرهنگ بودا و هند، یعنی از زمانهای خیلی دور در بین مردمان هند و بودایا جایگاه خیلی ویژه و خاصی داشته. یعنی که ما اون زندگی روتین و همیشگیمون رو با آگاهی خودمون درش تغییرات ایجاد کنیم. از اون وضعیت نرمال همیشگی که ذهنمون مدام در حال فکر کردن به چیزهای مختلفه، بدونی که کنترلی روی اون افکار داشته باشیم راجع به 10 سال پیش، 5 سال آینده، فلان اتفاقی که تو فلان روز افتاده داره فکر میکنه مدام و افکارمون مدام داره این طرف و اون طرف پرسه میزنه، میاییم به صورت آگاهانه سعی میکنیم که احساسات و افکارمون رو در یک نقطه متمرکز کنیم. یعنی از پرش افکارمون جلوگیری کنیم. بتونیم همون جوری که روی دست و پا و بقیه جوارحمون کنترل داریم، روی افکارمون هم کنترل داشته باشیم. در واقع به نظرم بهترین تعریفش میتونه این باشه: حذف اضافات ذهنی تا رسیدن به یه خلوص. یعنی همه چیزهای اضافی ذهن رو پاک کنیم تا به اون چیزی که با آگاهی خودمون میخوایم برسیم. اما چه فوایدی داره؟ مدیتیشن سرتاپا فوایده. من تو ویدیوی قبلی به صورت خیلی کاملی اومدم راجع به تغییراتی که مدیتیشن در زندگی شخص خودم گذاشت و فوایدش در مورد خودم کامل صحبت کردم که به نظرم دیدن این ویدیو هم میتونه برای شما جالب توجه باشه. اما این که در زندگی همه ما میتونه چه فایده‌ای داشته باشه، اینو باید بگم که مدیتیشن به صورت خیلی جذابی میتونه به کاهش استرس و اضطراب کمک کنه. یعنی میتونه زندگیمون رو از یک وضعیت نادرست فکری نجات بده. چرا میتونه این کارو بکنه؟ چون اکثر اضطراب‌ها و استرس‌های ما در زندگی از زیادی افکارمون میاد، از زیادی فکر کردن میاد به 1000 تا موضوع مختلف. چی کار شده، چه اتفاقی افتاده، برای فلان کار باید چی کار کنم، اگه این اتفاق بیفته چی کار کنم، اون اتفاق قبلیه رو چجوری جمعش کنم. پس مدیتیشن با کنترل افکارمون میتونه به کاهش استرس و اضطرابمون کمک کنه، میتونه آرامش رو در وجودمون بیشتر و بیشتر بیاره بالا، میتونه فرکانس خوبمون رو افزایش بده، میتونه نگاهمون رو، طرز باورمون رو، دیدمون رو به زندگی عوض کنه. یعنی با ته‌نشین کردن افکارمون یک خود تر و تمیز ازمون بیاره بالا، یه چیز خیلی درست و جمع و جور بدون هیچ گونه اضافات ذهنی. میتونه بهمون کمک کنه به خودآگاهی برسیم و این خودآگاهیه اتفاق خیلی بزرگیه.
آخه واقعیت اینه که خیلی از ما آدم‌ها به این دنیا میایم، زندگی میکنیم و میمیریم بعد از خیلی سال که زندگی میکنیم، اما هرگز نمیتونیم به خودمون آگاهی پیدا کنیم. هرگز خود واقعیمون رو نمیشناسیم. آگاه نمیشیم به چیزی که هستیم. و مدیتیشن به ایجاد این خودآگاهی درمون کمک میکنه. به درک و دریافت الهامات در ما کمک میکنه. به شناخت بهتر احساساتمون کمک میکنه. و همون جوری که گفتم یه خود تر و تمیز رو تحویلمون میده. حالا بریم سراغ یه بخش جذابتر مدیتیشن. انواعش چیه؟ گفتم شما ممکنه براتون پیش اومده باشه که آدم‌هایی رو دیدید که چهارزانو میشینن و چشم‌های بسته، دستا روی زانو، در سکوت نفس عمیق میکشن فقط. این یک نوع مدیتیشنه و اتفاقا نوع خیلی قشنگی هم هست که من شخصا این نوع رو خیلی دوست دارم. اما مدیتیشن 6 نوع مختلف داره. اولین نوعش مدیتیشن ذهن آگاهیه، یا یه جورایی میتونم بهتون بگم اسم دیگه شاید بشه گفت مدیتیشن درون نگری. یعنی این که ما برمیگردیم به خودمون و درونمون، در همین لحظه به خودمون فکر میکنیم که تو این لحظه ما چه احساسی داریم، چه فکری داریم و چرا داریم این احساس رو تجربه میکنیم. یعنی این که به جای اینکه شما در آن واحد به 1000 تا مسئله در مورد خودتون فکر کنید، میشینید و فقط راجع به یک مسئله فکر میکنید. در همین لحظه چه احساسی دارم و چرا دارم. و این خودش میتونه بهتون کمک بزرگی بکنه که به آرامش برسید. چون به این فکر کنید مثلا 1000 تا موضوع هست، 1000 تا چیز هست برای انتخاب کردن. آدم سردرگم میشه وسط این همه زیادی ها. اما وقتی که شما فقط یک موضوع رو دارید برای فکر کردن، برای احساس کردن، آرامشتون در درونتون بیشتر میشه. پس نوع اول مدیتیشن ذهن آگاهی یا به عبارت دیگه درون نگریه که اکثرا هم به صورت نشسته انجام میشه. نوع دوم مدیتیشن تمرکزیه یا ممکن اسم دیگهش باشه مدیتیشن برون نگری. یعنی که شما میشینید در یک جا و فقط به یک شی خاص نگاه میکنید برای یک مدتی. مثلا در طبیعت هستید به یک درخت یا به یک گل نگاه میکنید. در منزل هستید به یک لیوان یا به یک مجسمه. میشینید و تمام زوایای اون رو برای یک مدتی تجزیه و تحلیل میکنید و به هیچ چیز دیگه توجه نمیکنید. و خیلی جالبه اگر تجربهش کنید. شاید در اول به خودتون بگید که چه معنی داره این کار، ولی واقعا تا تجربهش نکنید اصلا نمیتونید بفهمید که من الان چی میگم. بشینید و یک بار این کار رو انجام بدید. نوع سوم مدیتیشن حرکتی هست، مثل اون چیزی که ما در یوگا انجام میدیم. یعنی یک سری ورزش ها و حرکات خاص که هم به سلامت جسمیمون کمک میکنه، هم میتونه باعث آرامش روحمون بشه. و این هم نوع خیلی جالبی از مدیتیشنه. نوع چهارم مدیتیشن مانتراست. یعنی گفتن و تکرار یک سری کلمات، جملات یا اذکار. مثلا که در اسلام اومده گفتن ذکر یا الله، یا کریم، یا ودود. حالا فکر کردین که پشت پرده علمی این قضیه چیه؟ آخه من قبلا هم پیش اومده که در ویدیوهای قبلی گفتم، مثل ویدیوی حقیقت شکرگزاری، یک سری چیزها هست که در اسلام اومده یا در قرآن اومده و الان علم داره بهش میرسه. شاید بشه گفت مدیتیشن مانترا یکی از اون چیز هاست. یعنی گفتن یک سری اذکار به صورت پیوسته و مداوم میتونه آگاهی و آرامشون رو بالا ببره، میتونه الهامات زیادی رو برای ما به همراه بیاره. منتها مسئله‌ای که وجود داره
وقتی ما میگیم مدیتیشن مانترا یعنی تمام توجه و تمرکزتون باید روی ذکری باشه که دارید میگید، نه اینکه فقط لغلغه زبان یا الله یا کریم یا رحیم و بعد اصلا فکر جای دیگه است. پس تکرار جملات و اذکار با توجه عمیق به اونها. نوع پنجم مدیتیشن محبت و مهربانیه. شنیدی که میگم فلانی با قدرت افکارش از راه دور تونسته بقیه رو شفا بده. این دقیقاً مصداق بارز همین مدیتیشن مهر و محبته. یعنی یه نفر رو در نظر میگیرید در ذهنتون و تمام عشق و محبتتون رو از راه دور یا از نزدیک نثارش میکنید. مدیتیشن کودک درون هم یکی از انواع همین مدیتیشن هاست که من حتما به خاطر جذابیتی مدیتیشن اون رو داخل کانال قرار خواهم داد تو ویدیو آینده. و در نهایت نوع ششم مدیتیشن شهود. یعنی اینکه ما در ذهنمون سعی میکنیم یک احساسی رو تجربه کنیم. آخه ذهن جای فکر کردنه و بدن جای احساس کردن. و در مدیتیشن شهود ما میخوایم در ذهنمون احساسی رو تجربه کنیم. یک نگاه از بالا داریم و ما رو به یک آرامش وصف ناپذیر میرسونه. و اینکه مدیتیشن چطور انجام میشه خودش یک مبحث خیلی کاملیه که من در ویدیوهای بعدی میخوام مفصل راجبش صحبت کنم تا حق مطلب رو بتونم ادا کنم و دیگه متاسفانه در این ویدیو مجال صحبت کردن در اون نیست. پس ازتون دعوت میکنم که در ویدیوهای بعدی من رو همراهی کنید.